اپیزود 5 پلوریبوس یه طوری بود که انگار وسط تماشا اگه چند دقیقه هم حواست پرت میشد چیز زیادی از دست نمیدادی. نه کشمکش خیلی خاصی داشت و نه تعلیق آنچنانی. اما به نظر میرسه نویسنده های سریال دارن تو این قسمت تو زیرلایه ها کارهایی یواشکی میکنن و چیزهایی که در ظاهر مهم نیستن رو به ما نشون میدن، ولی این چیزها برای فهم قسمت‌های بعدی خیلی مهمه. مثلا اون دستبندی که تا انتهای این قسمت تقریبا دور مچ کرول میمونه چی بود؟ حیوان‌هایی که این قسمت به ما نشون میده قراره چی بگن؟ اون مایع کهربایی این قسمت چه ربطی به قسمت‌های قبلی داره؟ یه زنی رو تو این قسمت نشون میده که تمام بدنش پر از تتو و خالکوبیه. چرا انقدر روی همچین چیزی تاکید میکنه؟ و تکلیف کرول توی این قسمت با زوژا و هلن به کجا میرسه و در آخر کرول چی میبینه که اونطور خشکش میزنه؟ سلام، من حمزم و اینجا سینمازیسته. خیلی خوش اومدید. بریم برای پیدا کردن جواب واسه سوالات زیادی که قسمت 5 توی ذهن ما ایجاد میکنه. سریال کلی موقعیت داشت که اون دستبند تک حلقه رو از دست کارول باز کنه، اما وقتی نگهش میداره یعنی باهاش کار داره، میخواد ازش یه استعاره بسازه. چیزی که این دستبند میگه اینه که کارول هنوز آزاد نشده، نه عضو اون شبکه هایو ماینده و نه جدا از اون، نه به حافظه جمعی وصله و نه حاضر همه حافظه خودش رو به یاد بیاره. اگه میگم کارول کاملا خودش رو مستقل از شبکه نمیبینه، برای اینه که هی سعی داره یافته‌های خودش رو با اون 12 نفر دیگه در میون بذاره و اونها رو با خودش همراه کنه. کارول میخواد از شبکه هایومان مستقل باشه، اما میخواد عضو یه شبکه دیگه بشه. اگه میگم نمیخواد حافظه خودش رو کامل به یاد بیاره، منظورم مسئله سوگ برای هلنه، چیزی که بالاخره توی این قسمت ظاهراً شروع میشه. سوگ هم توی روانشناسی هم توی اسطوره ها با یک عمل شروع میشه، نه با یک احساس مثل گریه و غم. ما ابتدا عزیز از دست رفته رو خاک میکنیم، میسوزونیم، یا هر مناسک دیگه‌ای که کاملا یه عمل فیزیکیه. مغز ما با انجام این کار آماده پذیرش این غم فقدان میشه. قبلا این کار رو زوژا برای کارول انجام داد. اون بود که با ماشین ها و ابزارهایی که هایو مایند براش فراهم کرده بود تونست جسد هلن رو دفن کنه. دقت کنید که حلقه دیگه این دستبند توی مچ زوژا مونده. این دو آخر قسمت قبل به هم پانچ شده بودن و توی ویدیو قبلی هم گفتم که ناخودآگاه کارول به زوژا میل جنسی داره. یعنی با اینکه ذهن اینها از هم خیلی دوره، اما هم ظاهر زوژا شبیه کاراکتری هست که کارول نوشته و همین که بعد از مرگ هلن کارول انگار به اون میل جنسی پیدا کرده، یعنی کششی به سمت بدن اون داره. اون دستبند بدن اونها رو به هم زنجیر کرده بود. قسمت 5 پلوریبوس رو وارد یه مسیر تازه میکنه. تمرکز رو از روی ذهن جمعی بر میداره و روی بدن فردی میگذاره. ذهنهای آدمها با هم یک پارچه شدن، اما تکلیف بدنها چی میشه؟ توی این سکانس 2 بار این زن رو به ما نشون میده. زنی که بدنش رو پر از تتو کرده. این تتوها بدن این زن رو تبدیل به شیء جسمانی میکنن. پوستش پر از نشانه هایی که با درد، رنج و انتخاب شخصی در هم آمیختن. حافظه ها با هم یکی شدن، اما این بدن تاریخچه خودش رو داره و تفاوت رو داره داد میزنه. دوباره این سکانس رو ببینین. این بچه، این زن، این مرد، این پیر، این جوون، اینها به واسطه بدنشون از هم متمایز میشن، در حالی که همه یک ذهنیت رو دارن تجربه میکنن. هایو مایند همه چیز رو میخواد تبدیل به دیتا کنه و به این طریق یکیشون کنه، اما با بدنها نمیتونه این کار رو بکنه. بدنها اینجا اعتراضی هستن به ادغام ذهنی و جالب اینجاست که توی این قسمت پای حیوانها به پلوریبوس باز میشه و اتفاقا همین حیوانها هستن که مدام کارول رو به سمت سرنخها سوق میدن.
حیوان‌ها چون ذهن انسانی ندارن و فقط بدنمند هستن، توسط هایو مایند نمیتونن یکسان سازی بشن. پس اینجا اهمیت حیوان‌ها به بدن بدون ذهن اونهاست. سگ‌ها زباله‌ها رو به هم میریزن و باعث میشن کارول به سطل آشغال‌های بزرگ برسه و به ماجرای پاکت‌های شیر پی ببره. کلاغ‌ها اون رو به سمت پیدا کردن پودر اون مایع کهربایی سوق میدن و گرگ‌ها اون رو به سمت مهمترین سرنخ این قسمت راهنمایی میکنن. اینکه هایو مایند همونطور که توی ویدیوهای قبلی گفتم انسانها رو شبیه به زنبور کرده تا از همه چیز یه جور عسل بسازه که هنوز نمیدونیم چه کارایی براش داره. برای همین اون مایع کهرباییه، شبیه عسل. چرا عسل؟ چون در روایت عسل همیشه محصول یک کار جمعیه. زنبورهای کارگر، گرده، کندوی مشترک، شبکه واحد، بیفردیتی، نظم، اطاعت، فراوری از منابع خارجی. کندوی هایو مایند بیولوژیکه. زنبورها ذهن جمعی دارن اما تصمیم‌های فردی ندارن. همه از یک منبع تغذیه میکنن. بدنهاشون مصرف کننده منابعی هن که از بیرون جذب میشه. پلوریبوس داره همین رو میگه. مایع قهوه‌ای همون عسلیه که هایو مایند تولید میکنه، اما نه از گل، از انسان، مغز انسان، بدن انسان، جسد انسان، خاطره انسان، رفتار انسان. همه اینها تبدیل میشن به گرده و شبکه از اونا عسل میسازه، مایعی که نطفه حیات جمعیه. مایع قهوه‌ای استعاره‌ای از تبدیل جهان انسانی به یک منبع. انسان مصرف نمیکنه بلکه مصرف میشه. بدن سوخت شبکه است، خاطر خوراک شبکه، ذهن ابزار شبکه، جسد ماده اولیه و همینطور اینها به هم تبدیل میشن. این استعاره اگر درک بشه تمام این اپیزود معنای جدیدی پیدا میکنه. آره، اون چیزی که کارول میبینه آخر قسمت جسده. هایو مایند جسد انسانها رو جمع میکنه و همراه سایر چیزها تبدیل به پودری میکنه تا اون مایع قهوه‌ای تولید بشه. برای همینم هست اون دستبند دقیقاً بعد از اینکه کارول از بدن هلن در مقابل گرگ‌ها محافظت میکنه از دستش باز میشه. انگار با شروع سوگواری اون دلبسته بودن به بدن زوجا توی ذهنش از بین میره. یک روز صبح تا شب زمان میذاره، کار بدنی میکنه تا برای هلن یه قبر و یه یادبود درست کنه. سوگ در غم از دست دادن بدن یک عزیز به وجود میاد، وگرنه یادش که همیشه پیش ما زنده است، اما بدن اون رو زیر خاک میگذاریم یا میسوزونیم و از دستش میدیم. این اشاره به گرگ‌هایی که میخوان بدن بیجان هلن رو بیرون بکشن به نظر من اثبات میکنه اون چه کارول دیده چیزی جز جسد انسانی نیست. آخر ویدیو هم میخوام راجع به این حرف بزنم که وقتی میگم ظاهر سریال انگار چیزی نداره اما در زیر لایه ها پر از نکات معناییه، این خوبه یا بد؟ به نظر میرسه سریال داره روی یک مرز خطرناک حرکت میکنه. حالا این که این قسمت اینطور طراحی شده که اطلاعات به این مهمی رو توی لایه های پنهان به ما میده و تو ظاهرش هیچ کشمکش و تعلیق دراماتیکی چندان وجود نداره، به نظرم کار خطرناکیه. من توی ویدئویی که برای قسمت سوم ساختم هم این خطر رو گوشزد کردم. سریال خیلی مکانیکی و دقیق عمل میکنه، خیلی منظم و هدفمند. هیچ احساسی توی سریال بازنمایی نمیشه، مثل خود هایو مایند که دقیق، منظمه و اجازه بروز احساسات رو به اعضاش نمیده. برای همین میگم شاید عمدی توی انتخاب این فرم هست، ولی به هر حال انتخاب خطرناکیه. یه لبه تیغه که اگر مرز باریکش رو رعایت نکنی مخاطب دچار ملال میشه، چرا که بار هیجان و تعلیق مدام کم و کمتر میشه. امیدوارم سریال بتونه این مرز رو حفظ کنه. شما هم حتما لطفاً نظرتون رو با من در میون بگذارید، بگید نظرتون چی بود. من از شما چیزهای زیادی یاد میگیرم، نکات خیلی جالبی شما دوستان توی کامنت ها مطرح میکنین که برای خود من تازگی داره. به شدت مشتاق
خوندن نظرات شما هستم. از اینکه همراه سینمازیست هستین خیلی ممنونم. دمتون گرم. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.